از کجا متوجه بشیم قیمت دلار الان حباب داره یا نه و چطور میتونیم پیش بینی قیمت درستی از قیمت دلار به دست بیاریم؟ سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که دو تا فرمول ساده بهتون آموزش بدم که با یکی از این فرمول ها خیلی ساده بتونین حباب منفی یا مثبت قیمت دلار رو به دست بیارین و با فرمول بعدی هم بتونین پیش بینی درستی از قیمت دلار برای سال آینده خودتون داشته باشین. بیاین روی تصویر که با هم دیگه این فرمول ها رو مورد بررسی قرار بدیم. سایتی که ما باهاش کار داریم سایت tgju.org هستش که داخل این سایت میتونیم قیمت ارزهای مختلف، قیمت طلا به شکل‌های مختلف، سکه، کامودیتی‌ها یا خیلی از چیزهای دیگر رو به شکل دقیق و کامل مشاهده بکنیم. قیمت دلار هم داخل این سایت در حال حاضر بهمون نمایش داده میشه که ببینید قیمتش 92,000 تقریبا 570 تومان هستش. البته بعضی مواقع به خاطر نوسانات شدیدی که رو قیمت دلار اتفاق میفته، دولت جلوی این سایت رو میگیره و قیمت دلار رو بهمون نمایش نمیده. این مواقع شما میتونید از طریق کانال‌های تلگرامی که نرخ دقیق و لحظه‌ای قیمت دلار رو اعلام میکنن قیمت دلار رو استلام بگیرید. حالا چرا این کار رو انجام میدیم؟ چون قرار هستش که نرخ دلار واقعی که توی بازار آزاد وجود داره رو ما داشته باشیم، اون رو بذاریمش کنار. حالا با استفاده از فرمولی که در ادامه بهتون میگم بررسی بکنیم که آیا اون قیمته برای دلار یه قیمت خوب هست، ارزنده هست که خرید بکنیم یا اینکه نه حباب مثبتی داره و ارزش نداره که روی اون قیمت وارد بشیم. حالا فرمول ما چطوری هستش؟ اول از همه ما باید نرخ درهم رو اینجا به دست بیاریم که داخل این سایت هم اومده اون رو به ما نمایش داده. در حال حاضر می‌بینید حدود 25,000 تومان نرخ درهم هستش. یه مقداری باید اسکرول بکنید بیاین پایین. داخل این سایت یه گزینه‌ای وجود داره به اسم نرخ برابری ارزها که اگر توی این قسمت روی گزینه بیشتر کلیک بکنید وارد همچین صفحه‌ای میشید. توی این صفحه یه مقدار اسکرول بکنیم بیاین پایین، نرخ برابری درهم با دلار آمریکا رو داره بهمون نمایش میده که عددش رو اینجا دارین مشاهده میکنید 3.6729 که حالا اگر بخوایم روندش بکنیم 3.67 رو ما در نظر میگیریم. در واقع 50 سال هستش که نرخ برابری بین درهم و دلار آمریکا به این شکل وجود داشته و نوسان خاصی هم برای اون اتفاق نیفتاده. حالا ما باید بیایم نرخ درهم رو ضرب در این نرخ برابری که با دلار آمریکا داره بکنیم، عددی که به دست میادش نرخ واقعی دلار رو به ما نمایش میده. حالا چرا ما با قیمت درهم میایم این محاسبه رو انجام میدیم؟ چون بیشتر نقل و انتقالاتی که داخل کشور ما داره اتفاق میفته بر اساس درهم امارات هستش و بر اساس اون که این حجم درخواست و این حجم مبادله ما بر اساس درهم هست، خب خیلی ساده میتونیم نرخ واقعی قیمت دلار رو هم محاسبه بکنیم. دقت هم بکنید زمانی که میخواین این محاسبه رو انجام بدین توی این قسمت با قیمت دولتی این محاسبه رو نداشته باشین، حتما با قیمت دلار بازار آزاد این محاسبه رو انجام بدین. بیایم با هم دیگه محاسبه بکنیم. 25,468 ضرب در 3.67 عددی که در حال حاضر داره بهمون میده عدد 93,000 تقریبا 500 تومان هستش که اگر نگاه بکنین قیمت دلار در حال حاضر زیر این عدد داره معامله میشه و این نشون میده که یه ارزپاشی احتمالاً در سطح جامعه داره اتفاق میفته که دولت با این واسطه بخواد قیمت دلار رو کاهش بده که نشون بده که حالا موفق به شکلی عمل کرده. ولی بر اساس این فرمول همونجور که میبینی در حال حاضر قیمت دلار حباب منفی داره. حالا اگر این فرمول برعکس این رو به ما نمایش میداد، فرض بکنیم که قیمت دلار الان 97,000 تومان بود، 98,000 تومان بود، ولی اینجا داشت به ما میگفتش که قیمت واقعی دلار 93,500 تومان هستش. اینجا ما متوجه میشدیم که قیمت دلار یه حباب مثبتی داره، ارزنده نیستش که بخوایم توی این قیمت ها وارد بشیم و خریدش رو انجام بدیم. پس از این راه خیلی ساده شما میتونید تشخیص بدین که قیمت دلار الان ارزنده هست یا حباب داره و واردش نشین. فرمول ساده دیگه هم که باز برای این موضوع وجود داره بررسی نرخ تتر توی ایران هستش. نرخ تتر رو شما میتونید از بزرگترین صرافی حال حاضر ایران که صرافی نوبیتکس هست بررسی بکنید. داخل صرافی نوبیتکس وارد میشین، توی قسمت قیمت لحظه‌ای وارد قسمت تتر میشین. اگر بخواید نرخ رو دقیق‌تر هم به دست بیارین میتونید وارد حساب کاربری خودتون توی این صرافی بشین که نرخ رو به شکل لحظه‌ای بر اساس خرید و فروش هایی که داخل این صرافی اتفاق میفته اونجا مشاهده بکنید.
همونجور که مشاهده میکنید در حال حاضر قیمت تتر 92420 تومن هستش که اگر بخوایم با نرخ دلار محاسبه بکنیم میبینیم که در حال حاضر قیمت دلار 92535 تومن هستش و قیمت تتر پایین تر از نرخ دلاره. این داره به ما نشون میده که در حال حاضر یه فشار فروشی برای تتر هم اتفاق افتاده که در نتیجه اون قیمت تتر کاهشی رو تجربه کرده. در حالت عادی همیشه نرخ تتر بالاتر از نرخ دلار هستش. بین 500 تومن تا 1000 تومن بین این دوتا اختلاف قیمت هست. دلیل اصلی اونم اینه که داخل ایران زمانی که صرافی‌ها و حالا اشخاص بزرگ میخوان تتر رو تامین بکنن لازم هستش که از کشورهای دیگه، از صرافی‌های بزرگی که توی کشورهای دیگه هستن این کار رو انجام بدن و بابت این موضوع یه سری کارمزدها رو پرداخت بکنن که وقتی این کارمزدها پرداخت میشه عملاً یه قیمتی به نرخ تتر اضافه میشه و اون برابریش با نرخ دلار برای مایی که حداقل داخل ایران هستیم از بین میره. ولی توی کشورهای دیگه اگر شما بخواید تتر رو خریداری بکنید معادل $1 آمریکا هست. حالا زمانی که ما میریم نرخ تتر رو بررسی میکنیم میبینیم که نرخ تتر پایین تر از نرخ دلار هست، یعنی یه سری اتفاقات افتاده که فشار فروش شدیدی برای تتر رقم خورده که وقتی این رو میبینیم متوجه میشیم که یه حباب منفی اینجا اتفاق افتاده که ارزندگی قیمت رو داره به ما نمایش میده. حالا برعکس این موضوع هم با صدق میکنه. زمانی که قیمت تتر به نسبت قیمت دلار فاصله زیادی پیدا بکنه، مثلا فرض بکنید قیمت دلار الان 92500 تومان هست، نرخ تتر 95000 تومان 96000 تومان داره معامله میشه. این نشون میده که یه هیجان کاذبی داخل بازار به وجود اومده که در نتیجه اون خیلی از افرادی که حالا نتونستن به شکلی ارز دلار رو خریداری بکنن رجوع کردن به خرید ارز تتر و همین موضوع منجر به این شده که قیمت تتر از اون قیمت واقعی خودش فاصله بگیره، از اون حدود اختلاف 500 تومان 1000 تومانی خودش با قیمت دلار فاصله بگیره و قیمتش خیلی اختلاف پیدا بکنه. اینجا هم متوجه میشیم که در حال حاضر نرخ تتر و همینجور دلار یه حبابی داره که بهتر هستش که دست نگه داریم و اینجاها حداقل وارد پروسه خرید قیمت تتر و دلار نشیم. حالا که تا اینجای ویدیو اومدین میخوام بهتون فرمولی رو آموزش بدم که با استفاده از اون بتونین نرخ دلار رو برای سال آینده خودتون به سادگی پیش بینی بکنید. فرمول های مختلفی برای محاسبه قیمت دلار وجود داره، ولی این فرمولی که میخوام الان بهتون بگم یکی از ساده ترین فرمول هایی هستش که شما میتونید آینده بازار رو به شکل دقیق و ساده ای پیش بینی بکنید. برای این موضوع کافیه که داخل گوگل سرچ بکنین بورس کالا، سایت اولی که براتون میاد رو واردش بشین. آدرس سایت هم ime.co.ir هستش. زمانی که وارد این سایت شدین اسکرول بکنین بیاین پایین، توی قسمت انتهای صفحه گزینه‌ای وجود داره به اسم بازار مشتقه که اگر روی اون کلیک بکنین این صفحه براتون باز میشه. ما با این قسمت آتی کار داریم، معاملات آتی یا معاملاتی که در آینده انجام میشه. اگر باز یه مقداری اسکرول بکنیم بیاین پایین، صندوق‌های مختلفی توی این قسمت وجود داره که معاملات اونها توسط خریدارها داره اتفاق میفته. اگر نگاه بکنید هم برای زعفران هست، هم برای شمش طلای خام هست، هم برای نقره هست، هم برای خیلی موارد دیگه که ما باهاشون کاری نداریم. چیزی که ما الان باهاش کار داریم گروه شمش طلای خام هست. اگر دقت بکنید اینجا توی چند تا تاریخ مهم یه سری خرید و فروش ها برای طلای خام اتفاق افتاده. اولیش 31 اردیبهشت 1404 هستش، دومیش 28 مرداد 1404، سومیش هم 20 آبان 1404 هستش. پس ما برای 3 تا تاریخ مهم میتونیم قیمت طلای خام رو مورد محاسبه قرار بدیم و بر اساس نرخ طلا قیمت دلار رو به دست بیاریم و ببینیم که نرخ دلار توی این تاریخ ها یعنی اردیبهشت و مرداد و آبان ماه چه عددهایی میتونه باشه. برای این موضوع روی یکی از اینها کلیک میکنیم. مثلا من برای 31 اردیبهشت رو کلیک میکنم. حواستون هم باشه که اینجا طلای خام 24 عیار رو قیمتش رو داره به ما نمایش میده، 18 عیار نیستش. قیمتی که اینجا در حال حاضر برای 1 گرم هستش میبینیم که 10,265,000 تومان هست. داخل سایت TGJU دوباره وارد میشیم. اینجا هم نرخ طلای
24 عیار رو به دست میاریم. همونجور که توی این قسمت مشاهده میکنین تو قسمت بالای صفحه طلای 24 عیار رو قیمت روزش رو داره به ما نمایش میده. کاری که ما باید انجام بدیم اینه که عددی که توی بورس کالا بود اون رو اینجا وارد بکنیم 10,265,000 تقسیم بر عدد فعلی قیمت طلای 24 عیار که 8,946,000 تومان. میبینیم که برای اردیبهشت ماه قرار هستش که حدوداً 14% قیمت طلا افزایش پیدا بکنه که اگر ما ملاکمون بر این باشه که نرخ طلای جهانی یا اونس جهانی طلا تو این بازه زمانی ثابت میمونه، تغییر خاصی براش اتفاق نمیفته، میتونیم همین 14% رو برای نرخ دلار هم در نظر بگیریم. یعنی این عدد رو ضرب در قیمت روز دلار بکنیم که 92,000 تقریبا 600 تومان هستش. ضرب در 92,000 تومان اگر بکنیم میبینیم که قیمت دلار سال آینده توی اردیبهشت ماه حداقل میتونه عدد 105,000 تومان رو به خودش ببینه. حالا بر اساس همین فرمول شما میتونید توی تاریخ‌های دیگه هم نرخ دلار رو مورد محاسبه قرار بدین. مثلا برای آبان ماه رو بیایم حساب بکنیم. توی آبان ماه داره قیمت 1 گرم طلای 24 عیار 14,447,000 تومان معامله میشه. تقسیم بر نرخ فعلی قیمت طلای 24 عیار میکنیم که 8,964,000 تومان هست. میبینیم که 61% قرار هستش که افزایش قیمت رو تجربه بکنیم. ضرب در 92,000 تومان میکنیم. میبینیم که قیمت دلار تو اون بازه زمانی حدود 148,000 تومان میتونه باشه. دقت بکنیم. یه بار دیگه این نکته رو بهش تاکید میکنم. این فرمول و این محاسبه‌ای که ما داریم انجام میدیم فرضش بر این هستش که طلای جهانی یا اونس جهانی طلا قیمتش ثابت باشه، تغییر خاصی تو این بازه زمانی نکنه، که در حال حاضر اینجا هم دارین اونس جهانی طلا قیمتش رو میبینید 2,900 دلار تقریبا هستش. پس اگر قیمت اونس جهانی طلا افزایش پیدا بکنه این فرمول ما هم دچار یه سری تغییرات میشه. ولی اگر خیلی ساده و تخمینی بخوایم قیمت دلار رو محاسبه بکنیم که خیلی سختی خاصی هم براتون نداشته باشه، همین فرمولی که بهتون گفتم میتونه کفایت بکنه و میتونید حداقل متوجه بشین که سال آینده قیمت دلار میتونه چه عددهایی رو به خودش ببینه. یه نکته دیگه ای هم بهش توجه داشته باشین. اینها صرفا یه تخمینی هستش که ما میتونیم برای نرخ دلار بزنیم. فرمول قطعی و تضمینی نیست. به این معنی نیستش که دقیقاً آبان ماه سال آینده قیمت دلار قرار هستش که 148,000 تومان رو به خودش ببینه. اصلا هیچ برو برگردی هم براش نیستش. این موضوع مهم رو بهش توجه داشته باشین. همیشه یه 5% تا 10% تولرانس قیمتی برای محاسباتی که انجام میدیم باید داشته باشیم. ولی از اونجایی که سال آینده تقریبا توی مهر ماه قرار هستش که به احتمال زیاد مکانیزم ماشه فعال بشه، تحریم های ایران خیلی شدیدتر میشه، خب این نرخ‌ها برای دلار یه جورایی دور از ذهن نیست و کاملا هم طبیعی هستش. امیدوارم از این فرمول هایی که بهتون گفتم نهایت استفاده رو ببرین و بتونین خودتون خیلی ساده و دقیق محاسبات قیمت واقعی دلار و همینجور تخمین و پیش بینی قیمت دلار رو انجام بدین. لطفاً این ویدیو رو با دوستان خودتون هم شیر بکنین که این روزها که خیلی‌ها دنبال اینن که ارزش پول ملی خودشون رو به شکلی حفظ بکنن، دنبال اینن که دلار خریداری بکنن، حداقل توی قیمت‌های اشتباه این خرید رو انجام ندن.